اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. بعض اوقات بعضی از خودغرض افرادها که واقعا ما اونها را مطابق قرآن مگم ختم الله علی قلوبهم و علی سمعهم و علی ابصارهم دیل از قفل لگیده، یعنی اگر در حمایت قوم مانند از ما ولی که در قوم میخوانی هم گبدیزنی مور بازم اینها مگه که ایران فوبیا، ایران ایجنت از جیره خور ایران از چیزا و اگر گو خلاف از نگو گبیزنی اونجا اینا گپ میده، اینا رست شده نیه دیگه، اینا رای هدایت در نظر از ما بریز نه بند شده. یک اعتراضی که مونه که خب دمزی چند روزا پیش چندن خواهرای از ما پی اچ دی کردن دمنی بی بی اس و غیره دمنی دیگه فیلد ها و اونها رو مبارکبادی هم دادین، البته دیگه خودون از نام مبارکبادی دادن، مختلف افرادهای معاشره مبارکبادی دادک. باز دازی صورتحال که تو همونی باز یکو پوست که مومی دیدم منی گو فیسبوک باز درباره ما تیسیس خود داده بودم که موده استادی تور رفته بودی و درباره تیسیس خود گپ زدم، پی اچ دی خود گپ زدم، باز او فوتوی زو خواهر داد که اصل پی اچ دی نیست و این بسیار یک غیر منطقی گپ و ان لاجیکلی است گپ است که پی اچ دی رو مخصوص مونه به کارهای مثلا بعضی کارهای دنیوی، در حالی که اگر مو فیلد از خود متوخ کنی که مو پی اچ دی مونی و باقاعده اینترنشنال یونیورسیتی است از مختلف دنیا مایا 140 ملک دمنی قوم دمنی حوزه علمیه میخوانه، تا دیگه یونیورسیتیز هم است. ما خود مده حوزه درسای ما تمام شده در یونیورسیتی ادیان و مذاهب است دمنی پردیسان قوم که از عراق و از دیگه ملک مایا و یک اینترنشنال یونیورسیتی است اونجا ما اسکالرشیپ گرفتم و درو میخوانم، آخر درو تیسیس کردم پی اچ دی خون. لذا تو که پی اچ دی که دزی پی اچ دی کمپریزن منو مگه که است پی اچ دی که است نیست، در حالی که عزیزانی من واقعا در هر فیلد و در هر میدان در هر حصه زندگی هر شعبه زندگی از خود یک ضروریات داره و ضرورت داره که من از یک افرادها باره متخصص شونه یا اسپیشلایزیشن که است کنه و اسپیشلیست شونه و از بعد باید منی معاشره نظرات خو بیان کنه و معاشره مسئله شیل کنه. معاشره در مختلف مشکلات گرفتار است، یک وقت است معاشره در مختلف ناجوریا گرفتار میشه، اونجا یک دکتر نیاز داره، اونجا یک اسپیشلیست از لحاظ چایلد اسپیشلیست یا مثلا هارت اسپیشلیست کار داره یا سرجن که ضرورت داره، یک عده افراد باید بوره و یاد بگیره و در بنی زو فیلد که پیش بوره. یک عده که است در مسئله انجینیرینگ که است میتر موره، یک مسئله کمیستری موره، یک لکچرار که است جور میشه و لذا ضرورت دنیا را مد نظر گرفته هر کس که است یک فیلد خو تارگت خو معین مونه و طرفی از او که است موره. ضرورت دنیا را باید موصل مد نظر بگیری. دمزی 2019 تا حالی که کم شده، یعنی بسیار کم شده، مسئله کرونا بوده که دیگه بسیار مردم دنیا را مشکلات گرفتار کرده و مردم ضرورت چی احساس کرد، ساینسدانا ضرورت چی احساس کرد که باید یک وکسین که جور شنوندی در دنیا مختلف وکسینا جور شد تا بریزی مسئله که است چیره کنترل کردن دنیا و ساینسدانا. لذا ضرورت از این چیز بود، مردم رفت طرف ساینسدانا رفت طرف وکسین چیز. ضرورت انجینیرینگ میشه که باید بیلدینگ ها جور شونه، یک ایده او کمبودی زور که است ختم مونه، یک ایده از لحاظ بیولوژی مور کار مونه، کیمستری کار نه، فیزیکس کار نه، دمنی مثلا ده آسمان را و فلکیات را که کشانها را که است اونها را بررسی کنه، اونجا نیاز فیزیکس و متمتیکس داره، یعنی ریاضی داره. یک آدم که است ماهر اقتصاد میشه خب اون مسئله اقتصاد ری مردم را حل کنه. همینطور مو هم از خود یک فیلد داریم، مثلا ما خود ماسترز از ما در فقه اقتصادی است، کلاسیک اقتصادی رو مو نخواندی لیکن فقه اقتصادی رو کنار شی اما نظرات کلی شر که نظام سرمایه‌داری یا کپیتالیسم چی موگه یا نظام کمونیسم و سوشالیسم که است چی موگه، مارکس در نظریه اقتصادی بیان کرده، نظریه اشتراک چطور بیان کرده و مورد نقد قرار داده نظام سرمایه‌داری را کپیتالیسم را مو اینها را در منی ماسترز که است خواندی و نظرات ادم اسمیت که است مو خواندیم ماسترز کردم. از بعد احساس کردم که نصف از دنیا زنا مسائل زنا است و مور یک اسکالرشیپ هم در فیلد اچ دی پی بخشی نه پی اچ دی که است میلاو شده و از بس که پی اچ دی پی کارای غلط کرده و مو باید حتما ذهن از مو درگیر است که باید نر خلاف شی بگی
خب مو احساس کردم که باید برم مسائل فیملی ایشوز را و مسائل زنها که بسیار که از ما رابطه مونن، خواهرها رابطه مونن، کلشیش دارن، کانفلیکت دارن که است ما بین خو و دیسپیوت داره ما بین خو. لذا احساس کردم که زیلا به یک اپورتونیتی میلاو شد که ما اسکالرشیپ میلاو شد ما را در یکی از یونیورسیتی های قم اینترنشنال یونیورسیتی ما رفتم اونجا داخله گرفتم و مسائل مطالعات زنان را باز گرایش از ما حقوق زن در اسلام است. ما در اینجی ما دی مسائل زنان را مورد بررسی که است قرار دادیم که در مسائل زنای ترنیه که آسان باشه. فمینیسم مسئله ما یا کلانترین فمینیست که است اسما برلاس است، رفعت حسن است و تقریبا 8 مسلمان فمینیست است و میتر دمنی پاکستان دیگه فمینیست هم است که نظرات از نارا مومیخانی و نقد مورد نقد که است قرار میدی و در دنیا که فمینیسم در روش کار نه و در مسائل فیملی شوز خصوصا دیورس مسئلهش زیاد شده و گفتم جنگ ها ما بین زنها دو خانواده زیاد شده. اینها پرینسیپلز از خود هم نظرات مغرب را یورپ را مورد انالایز قرار میدی و متر نظرات دین را اینا را کمپیر منی و یک نظریه معتدل که است کوشش می‌کنیم. زو خاطر تیسیس از ما درباره دومستیک وایلنس است که ما قبلا هم 3-4 باری گفتم. دومستیک وایلنس اگینست این وومن این پاکستان است، یک سیستماتیک ریویو است که ایران ان شاء الله ما داخلی مراحل شستم. یک دیفنس ما کدوم دو دیفنس دیگه من در ایترنی که ماسترز ولی یک دیفنس کردی دیگه تمام دمنی پی اچ دی کی مونی دیفنس کی مونی تیسیس خورا 3 مرحله 4 مرحله داره و باید مرحله وار باید بوری تا اونایی که استاد داور است اونای اشکالات که اون هر مو باید جواب شي بدی. خب لذا یک غیر منطقی گپ است که تو د کدام فیلد پی اچ دی کدی یا اعتراض مونه نام خود دروغ دکتر لیکای نه فلان لیکای نه دکتر هم لیکای که مردم لیکای که از بعد مو افیشال پیش کو کی جوړ کدی حق از است که ما د یک فیلد کی پی اچ دی کدوم اورا ما کتل نام خو بسیار از افراد نام خو کسته میزنه البته مو د ارجاع جنان که ما دکتر خب تمنی یک سوشال میدیا است یک از خود یک نام داره که اونجا مو باید پیج کو نام شي کسته بیدی. یک از بچای قوم مثلا پی اچ دی مونه د فلسفه پی اچ دی مونه که فلسفه بسیار مهم است، فلسفه بسیار ضرورت داره در منی سوسایتی از مونی دنیا کسته منی کلان یونیورسیتی هم فلسفه کسته خوانده میشه. فلسفه ملا صدرا هست، فلسفه نظرات بولی سینا است، دیگر نظرات بسیار زیاد است. می خودی فلسفه بنیادی ایدئولوژی بسیار که درباره وجود گپ میزنه خوب آسان نیست، برایش بسیار خوبه فلسفه رو متوجه نمیشه. الحمدلله بچای از مو بعضیاش دمی زیک است و هم ماسترز کرده و هم بعضیا درو که است پی اچ دی کردن. همیتر یک نفر از مونی قرآن و حدیث می تفسیر که است مور پی اچ دی مونه، یک نفر مور منی شیعه شناسی پی اچ دی مونه، یک نفر مور منی تاریخ که است پی اچ دی مونه. نه ضرورتی معاشی از مستمو هر چیز رو مطابق ضرورت معاشی خو باید مد نظر بگیری. امیدوارم که خود غرض افرادها که گوار میزنه مو خود نه البته دل برداشت نمیشه. خب بعضی دیگه که آقا د چی پی اچ دی کده و د چی پی اچ دی مونی مو بریز نه گفتم یک ویدیو جوړ کنم. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.